سلام به همه دوستان و همراهان عزیزم. امیدوارم هر جای این گیتی پهناور که هستید و به هر کاری که مشغول هستید بهترین های خداوند در انتظارتون باشه و براتون رقم بخوره. و موضوعی که باید بهش توجه بکنید اینه که زیادی فکر کردن به مسائل شادی شما رو از بین میبره، چون وقتی برای شادی کردن ندارید، تمام وقتتون به فکر کردن در مورد مسائل مختلف میگذره. پس یاد بگیرید برای هر چیزی به اندازه نیازش فکر بکنید، نه بیش از اون. با هم آماده میشیم برای گرفتن فال امروز. هر نیتی که در ذهنتون دارید، نیت کاری، تحصیلی، تغییر شغل و مکان، هر نیتی که دارید انجام بدید. تا چند ثانیه دیگه میریم سراغ دیوان و من غزل و تفسیرش رو براتون میخونم. خب دوستان، اگر نیت هاتون رو انجام دادین با هم ببینیم حافظ امروز چطور ما رو راهنمایی میکنه. به چشم کردم ابروی ماه سیمایی، خیال سبز خطی نقش بستم جایی. امید هست که منشور عشق بازی من، از آن کمانچه ابرو رسد به طغرایی. سرم ز دست بشد، چشم از انتظار بسوخت، در آرزوی سر و چشم مجلس آرایی. مکدر است دل، آتش به خرقه خواهم زد، بیا ببین که را می کند تماشایی. به روز واقعه تابوت ما ز سرو کنید، که می رویم به داغ بلند بالایی. زمام دل به کسی داده ام من درویش، که نیستش به کس از تاج و تخت پروایی. در آن مقام که خوبان ز غمزه تیغ زنند، عجب مدار سری افتاده در پایی. مرا که از رخ او ماه در شبستان است، کجا بود به فروغ ستاره پروایی. فراق و وصل چه باشد رضای دوست طلب، که حیف باشد از او غیر او تمنایی. درر ز شوق برآرند ماهیان به نثار، اگر سفینه حافظ رسد به دریایی. خب دوستان، باید بگم این غزل حافظ در اوایل حکومت شاه شجاع و زمانی که حافظ در جلسات ادبی دربار شرکت می‌کرده سروده شده و مضمون این غزل یک مضمون عاشقانه هست. حافظ میگه ابروی زیباروی رو در نظر گرفتم و خیال چهره اون رو در جای از وجودم نقش کردم. امیدوارم نامه عاشقی من توسط کمان ابروی یار نشان و امضا بشه تا اعتبار پیدا بکنه. اما در تفسیر این غزل حافظ میگه شما در راهی درست قدم برداشتید. خواسته شما خواسته منطقی و درستی هست و حافظ بهتون توصیه میکنه اولا در تصمیم گیری هاتون شتاب زده عمل نکنید و همواره صبر داشته باشید در زندگیتون. و ثانیاً ارزش همدل، همسفر و همراهتون رو، شریکتون، کسی که داره شما رو هدایت میکنه، کسی که کنار شما هست در سختی ها، دوستتونه، همکارتونه، خانوادهتون هستن، قدرشون رو بدونید و سعی کنید برای تشکر از این افراد هم که شده به موفقیت برسید. یک شور و هیجانی در قلبتون احساس میکنید، آرزوهای بزرگی رو در ذهنتون پرورش میدید و دوست دارید خودتون رو وقف هدفتون بکنید. این هدف میتونه عشقتون باشه، میتونه کارتون باشه یا میتونه مسیر زندگیتون باشه. اما گاهی در این مسیر دلسرد هم میشید. به جای اینکه امیدتون رو از دست بدید، بهتر تلاشتون رو بیشتر بکنید و با یک اراده محکم قدم بردارید برای کارهاتون. دوستان، حافظ میگه چشم و دل شما دنبال یک کار یا یک شخصی هست و این مسئله زندگی شما رو تحت تاثیر قرار داده
و خیلی اوقات آرام و قرار شما رو گرفته. به همین دلیل هم رنج و سختی زیادی رو دارید تحمل میکنید، اما متاسفانه از این موضوع بهره‌ای هم نصیب شما نشده، چون همونطور که گفته شد عجولانه اقدام میکنید. دوست دارید خیلی سریع به نتیجه برسید، در حالی که این کار و این نیت با عجله سازگاری نداره. باید حوصله داشته باشید، باید صبور باشید تا مرور زمان مسائل رو براتون حل بکنه. راه درستی انتخاب کردید، اما الان شرایط برای شما مهیا نیست و این عجله و شتاب زدگی شما ممکنه مسائل رو براتون پیچیده تر بکنه. دوستان، حافظ میگه خانواده شما، پدر، مادر، همسرتون یا یکی از این اعضا، به هر حال اعضای خانوادهتون زود رنج و پرتوقع هستن و خیلی زود ناراحت میشن، مثل شیشه شکننده هستن. بنابراین در برخوردتون، در رفتار و کلامتون باید مراقب باشید که برخورد نامطلوبی از طرف شما پیش نیاد که این شکنندگی در اونها اتفاق نیفته و کانون گرم خانواده‌تون دچار مشکل نشه، به خطر نیفته. پس سعی بکنید در مراوده با خانواده‌تون، در صحبت و معاشرت با خانواده‌تون خشونت رو در پیش نگیرید. کمی خوددار باشید، حتی در مواقعی که اتفاقاتی میفته، حرفایی زده میشه باعث عصبانیت و رنجش خاطر شما میشه، سعی کنید خونسردیتون رو حفظ بکنید و در آرامش حرفتون رو مطرح بکنید. دوستان، حافظ میگه چندی قبل از دوستان خودتون پشت پا خوردید و توی این زمینه احساس تنهایی و دلگیری میکنید. احساس میکنید که یک غمی روی دلتون سنگینی میکنه، اما ناراحت از این موضوع نباشید. به هر حال این اتفاق باعث شده که دوستانتون رو بهتر بشناسید و همون بهتر که از دوستان نااهلتون جدا شدید، فاصله گرفتید و دوری بین شما افتاده. از کار خدا شکایت نکنید، چون صلاح شما در این اتفاق بوده و خودتون از این موضوع غافل بودید. شاید اگر این رفاقت شما ادامه دار بود، ضررهای سنگین‌تری رو باید متحمل می شدید. دوستان، حافظ میگه شما شخصی منطقی، مدیر و مدبر، وظیفه شناس و مستقل هستید. همیشه افکار نو و تازه به ذهنتون خطور میکنه و این موضوعی هست که باعث شده شما به فردی تبدیل بشید که از امر و نهی کردن خوشتون نیاد. دوست ندارید کسی بهتون دستور بده. اگر خواسته ازتون داره، دوست دارید با خواهش باشه، نه با دستور. و دوست دارید یک صمیمیتی همیشه بین شما و اطرافیانتون برقرار باشه، حتی در محیط کارتون، در روابط دوستانه و خانواده‌تون. دوست دارید همه رو در یک سطح نگاه بکنید که این خب از درون شما نشأت میگیره، از بزرگی درونتون هست که دوست ندارید بین آدم‌ها فرق بذارید، فارغ از اینکه چه سمتی، چه مقامی، چه ثروتی دارن، همه رو در یک رده نگاه میکنید و اون انسانیت افراد هست که برای شما مهم هست. دوستانی که نیت احساسی داشتن، حافظ میگه چند وقتی هست که در رفتار شریک احساسیتون تغییراتی میبینید. علتش خودخواهی و خوداندیشی زیادی هست که جدیداً بهش دست داده تا بخواد خودی نشون بده. در واقع دوست داره یک جوری خودش رو جلوه بده که شما توجه بیشتری بهش داشته باشید. نگران این موضوع نباشید، از حرفاش دلخور نشید، چون گاهی وقتا اصلا حرفاش منطقی نیست و از روی فکر نیست. به هر حال این شخص به حالت قبل برمیگرده، مطیع شما میشه و این تغییر رفتارش گاهی وقتا به دلیل اینه که به قول معروف زیاده از حد لوسش کردید. قدری خوددار باشید، کمی تحمل بکنید. شاید بهتر باشه شما هم در رفتارتون کمی تجدید نظر داشته باشید و نگران این تغییر رفتار نباشید.
دوستانی که نیت فرزند داشتن باید بگم تولدی در راه هست که براتون حمایت و عشق رو به همراه داره، تعادل رو در زندگیتون ایجاد میکنه و در واقع شما وارد یک دوره جدیدی از زندگیتون خواهید شد با تولد این فرزند در خانواده‌تون. دوستانی که نیت تغییر شغل یا تغییر مکان هم داشتن باید بگم این تغییر و تحول براتون انجام میشه. فقط همونطور که گفته شد نباید عجولانه و شتاب زده عمل بکنید. برای دوستانی که نیت تحصیلی، نیت مهاجرت داشتن هم باید بگم که ممکنه مانعی در سر راه شما دیده بشه و سختی در این راه ببینید. ممکنه یک جای کارتون گره بخوره و دل سرد بشید، حتی تصمیم بگیرید که رها بکنید و دیگه این موضوع رو پیگیری نکنید. اما غم به دلتون راه ندید، استوار، محکم و قوی قدم بردارید و بدونید که شما توانایی انجام هر کاری رو دارید. میتونید موانع رو از سر راهتون بردارید و به چیزی که دنبالش هستید دست پیدا بکنید. و نکته‌ای که در انتهای غزل حافظ بهش اشاره میکنه اینه که تا زمانی که عشق و احساس برای شما تصمیم بگیره، به شما غلبه کنه، از عقل کاری ساخته نیست. و یادتون باشه که برای تصمیمات مهم زندگیتون از عقلتون کمک بگیرید و اجازه ندید که احساساتتون روی تصمیمات عاقلانه‌تون تأثیر بذاره و نتونید اون کار درست رو انجام بدید. شاید خیلی از مواقع سخت باشه که ما بخوایم از احساساتمون بگذریم و منطقی و عاقلانه یک کاری رو انجام بدیم، اما خوب که فکر بکنیم، منطقی و درست که بخوایم رفتار بکنیم، میفهمیم که اون تصمیم عاقلانه، اون تصمیم منطقی و از سر عقل برای ما بهترین نتایج رو خواهد داشت. از صمیم قلب سپاسگزارم که تا پایان این ویدیو با من همراه بودید. بودن شما، خوندن پیام هاتون و حضورتون در این مسیر برای من نه تنها دلگرم کننده است، بلکه یادآور اینه که هنوز هم میشه با واژه ها، با تأمل و با گفتگو نوری انداخت بر تاریکی های ذهن و دل. یادتون باشه هر بار که برای یادگیری، آرامش یا حتی یک لحظه مکث در میان روزمرگی هاتون وقت میذارید، در واقع دارید به خودتون احترام میذارید. این یعنی شما در مسیر رشد هستید و این بسیار ارزشمنده. اگر این ویدیو براتون مفید یا الهام بخش بود، حتما به ویدیوهای دیگه کانال هم یه نگاهی بندازید. شاید پاسخ سوالی که مدت‌ها در دلتون دارید در یکی از این ویدیوها پنهون شده باشه. با من همراه بمونید، چون این مسیر آگاهی و آرامشه و قرار هر بار عمیق‌تر این راه رو طی کنیم. تا دیدار بعدی، برکت، آگاهی و آرامش در وجودتون جاری باد.